سناتور ترسی، خانم ناکی گروپیونی عزیز، منتخبان محترم مردم ایتالیا، دوستان گرامی، از تلاش شما در برگزاری این کنفرانس و ابتکار ارزشمند اکثریت نمایندگان ایتالیا در ارائه بیانیه حمایت از آزادی و مقاومت در ایران برای صلح و امنیت قدردانی می‌کنم. درست در زمانی که خامنه‌ای اعدام‌های وحشیانه، سرکوب ملیت‌های ستمزده و مقابله با زنان ایران برای تحمیل حجاب اجباری رو شدت بخشیده، اکثریت نمایندگان ایتالیا با این بیانیه در کنار مردم به پا خاسته ایران ایستادند. این عالی‌ترین ادراک درباره بحران بین المللی کنونیه که پارلمان ایتالیا، رژیم آخوندها و سپاه پاسداران و گروه‌های نیابتیش رو مانع اصلی صلح در منطقه و جهان دونسته و خواهان به رسمیت شناختن حق مردم ایران برای قیام و حق کانون‌های شورشی برای مقابله با سپاه پاسداران شده. درست در همین نقطه دو جبهه رو در رو بر سر مسئله ایران در کشاکش هستند. اینکه آیا برای صلح و امنیت جهان باید با فاشیسم دینی حاکم بر ایران مماشات کرد یا باید در کنار مقاومت ایران برای آزادی ایستاد. منتخبان مردم ایتالیا مسیر درست رو نشون دادند که در کنار مردم و مقاومت ایران برای استقرار یک جمهوری دموکراتیک مبتنی بر جدای دین و دولت و برابری زن و مرد ایستاده‌اند. دقیقاً برای سد بستن در مقابل این مسیر، حالا خامنه‌ای زندگی مردم رو با اعدام در هم میکوبه. از شروع ماه جاری تا به حال بیش از 80 زندانی اعدام شدند. همکنون هزاران زندانی زیر حکم اعدام قرار دارند و هر روز جوانان بیشتری محکوم به اعدام میشن. راستی که هیولای اعدام و جنگ ولایت فقیه تشنه ریختن خون جوانان است. این همه اعدام اما برای پوشاندن ضعف بنیادین حکومت ملاها کفایت نمی کند. مقاومت ایران مطابق برنامه 10 ماده خودش برای یک ایران آزاد و بدون اعدام و شکنجه مبارزه میکنه. این روزها رژیم با محاکمه غیابی بیش از 100 تن از اعضای مقاومت برای محدودسازی مقاومت ایران در سطح بین المللی و عملیات تروریستی در خارج مرزها زمین چینی میکنه. در داخل ایران، در تهران و دیگر شهرها، گله‌های مأموران وحشی رو برای سرکوب زنان راهی خیابونها کرده. 32 نهاد حکومتی شامل 12 وزارتخونه همراه با 1200 تشکل مزدوران بسیج مأموریت دارن که به بهانه تحمیل حجاب اجباری نظام گسترده‌ای برای به بند کشیدن زنان ایجاد کنند. اما در برابر مقاومت و خشم زن ایرانی درمانده شده‌اند. رادان، سرکرده جنایتکار نیروی انتظامی، 2 هفته پیش شکایت میکرد که این 32 دستگاه به وظیفه خود عمل نمی کنند و شبهه و تردید در دل مردم ایجاد می کنند. پیش از این خامنه‌ای علناً با صدور فرمان سرکوب زنان به مأموران آموزش دیده برای حمله به زنان گفت به وظیفه خود عمل کنند و ما به خلیفه جبار ارتجاع و وحوش اون میگوییم که از مقاومت زنان شکست میخورید و از قیام و سرنگونی به دست مردم ایران
و فرزندان دلیرانها در کانونهای شورشی هیچ گریزی ندارید. زنان ایران و تمام مردم ایران از یاد نخواهند برد که چه جنایتی در حق نیکا شاکرمی دختر مظلوم 16 ساله کردید. نیکا دست بسته بود و تنها و بی‌دفاع. جز فریادهاش و جز زبان آتشینش سلاحی برای حفاظت از خودش نداشت. مشتی جلاد آدم نما بر سرش ریختند، به جسم و جانش تعرض کردند و اون رو با ضربات وحشیانه کشتند. ولی این نسل شورشگر، یعنی ادامه نسل‌های مبارز و مجاهدی که 4 دهه است، اتاق‌های شکنجه و جوخه‌های اعدام و سرکوب و تهمت و شیطانسازی رژیم خمینی و خامنه‌ای رو به شکست و ذلت کشانده است، کوتاه نخواهند آمد. از دختران جوان و نوجوان تا مادران شجاع که پا به میدان گذاشتند و از هیچ فداکاری دریغ نکردند. بله، اونها که عزم و اراده دارند در مسیر مقاومت رژیم رو سرنگون و آزادی رو محقق کنند و قطعاً همچنان که شما گفتید پیروزی از آن آنهاست. راستی چرا خامنه‌ای و آخوندها و پاسدارای اونها بدون اعدام ساعت به ساعت نمیتونند سر پا بمونند؟ زیرا میخوان راه قیام رو ببندن، چون با یک جامعه به شدت ملتهب و خشمگین مواجه هستند. این روزها جاری شدن سیلاب در بسیاری استانها انبوه مردم محروم رو به خاک سیاه نشونده. سوال اینه که چرا این مردمان مصیبت زده به امکانات موجود در کشورشون دسترسی ندارن؟ چرا در برابر هر حادثه طبیعی این همه بی‌دفاع و بی‌پناهند؟ و چرا میلیون میلیون ایرانی در فقر و بیکاری و بیخانمانی میسوزند؟ جواب این است که خامنه‌ای برای حفظ قدرت نامشروع و پلید خودش دارایی و درآمد کشور رو خرج سپاه پاسداران جرار خود میکنه و به جای رفاه و مسکن و آموزش و درمان مردم، درآمد اونها رو برای تولید موشک و پهپاد و جنگ افروزی در خاورمیانه برباد میده. تا به حال پروژه های ضد میهنی اتمی رژیم بیش از 2000 میلیارد دلار هزینه به مردم ایران تحمیل کرده. سالهای سال متحدان رژیم رو در روی خواست مردم ایران ادعا می‌کردند که تحریم بین المللی رژیم باعث فقر مردم میشه. ولی حالا به نتایج رسوا کننده این دروغ نگاه کنید. در این 3 سال که درآمد رژیم از فروش نفت به دلیل سیاست مماشات چند برابر شده، فقر و تورم و گرانی در ایران شدت پیدا کرده. حالا کار مردم بینوا و به ویژه زنان محروم به فروش نوزاد کشیده شده. فروش اعضای بدن ادامه داره و بیشتر شده. بله، هرچه درآمد این رژیم بیشتر میشه، ماشین سرکوب و جنگ رو تقویت میکنه و غارت زدگی و فقر عمومی رو بیشتر میکنه. واقعیت اینه که این رژیم بیش از هر اشغالگری هر سو نسل این میهن رو به نابودی کشونده. دوستان عزیز، با وجود جریان مستمر اعدام و سرکوب در ایران، متاسفانه دولت‌ها و مجامع بین المللی تا به حال برای این رژیم عملاً مسئولیت از مجازات قائل شدند. گویا تعرض پاسداران به زنان، اعدام‌های بیوقفه و سرکوب ملیت‌های تحت ستم جزئی از حقوق دخالت ناپذیر این رژیمه. این سیاست راه آخوندها رو باز گذاشته تا به صدور جنایت و جنگ افروزی به منطقه بپردازند.
جنگ دهشتناکی که همکنون در خاورمیانه جاریه پرده های فریب رو از روی این واقعیت کنار زده که منشأ جنگ و تروریسم در تهران است. راستی در حالی که ابزار اصلی سرکوب و جنگ در داخل و خارج ایران سپاه پاسداران خامنه‌ای، چرا دولت‌های اروپایی در اعلام ماهیت تروریستی اون تعلل می‌کند؟ روز گذشته پارلمان کانادا لیستگذاری تروریستی سپاه پاسداران خامنه‌ای رو تصویب کرد. 2 هفته قبل پارلمان اروپا برای دومین بار قطعنامه‌ای رو به تصویب رسوند که خواستار نامگذاری سپاه پاسداران شده بود. این یک اقدام ضروریه. از دولت کانادا خواستیم که هرچه سریعتر این قطعنامه رو اجرایی کنه. امیدوارم اتحادیه اروپا و همچنین دولت ایتالیا و دیگر دولت‌های عضو اتحادیه اروپا کاری رو که سالها به تأخیر افتاده به اجرا در بیارن و در نامگذاری تروریستی سپاه ظلمت و جنایت درنگ نکنن. هر یک روز تأخیر رژیم آخوندی رو در تروریسم و جنگ افروزی و گروگانگیری جری‌تر میکنه. بیانیه ارزشمند اکثریت نمایندگان مجلس ایتالیا جهان رو نسبت به یکی از مهمترین تهدیدات صلح و امنیت جهان بیدار کرده و یک راه حل جامع نسبت به این تهدید ارائه میکنه. این بیانیه بر مهمترین پاسخ یعنی مقاومت مردم ایران تاکید کرده و میگه مردم ایران هر گونه دیکتاتوری شاه و شیخ رو رد کرده و خواستار استقرار یک جمهوری دموکراتیک هستند. این بیانیه همچنین اقدامات رژیم علیه مجاهدین در اشرف 3 در آلبانی رو قویاً محکوم کرده و از احترام به حقوق اونها در چارچوب کنوانسیون 1951 ژنو و کنوانسیون اروپایی حقوق بشر دفاع میکنه. امیدوارم دولت ایتالیا بر اساس بیانیه اکثریت نمایندگان رهبری سیاست جدیدی در اتحادیه اروپا رو در مورد ایران به عهده بگیره. از همه شما متشکرم.